در تاریخ بشریت، برخی از صداها چنان قدرتی دارند که می‌توانند مسیر تاریخ را تغییر دهند. مارتین لوتر کینگ جونیور یکی از همین صداها بود. مردی که با ایمان به عدالت و قدرت کلمات، رویای برابری را در دل میلیون‌ها انسان کاشت. او نه با سلاح بلکه با عشق و مبارزه مسالمت‌آمیز در برابر ظلم ایستاد و نام خود را به عنوان یکی از بزرگترین قهرمانان تاریخ ثبت کرد. مارتین در سال 1929 در آتلانتا، جورجیا به دنیا آمد. در اون زمان جدایی نژادی قانونی بود و سیاه‌پوستان از حقوق اولیه انسانی محروم بودند. مارتین در خانواده مذهبی رشد کرد و پدرش نیز یک کشیش بود. تحصیلات او در رشته الهیات پایه و اساس فلسفه زندگیش را شکل داد. مبارزه برای عدالت از طریق ایمان و اخلاق. او در نهایت به یک کشیش تبدیل شد، اما سرنوشت او فراتر از موعظه‌های کلیسا بود. در سال 1955 در شهر مونتگمری آلاباما، یک زن سیاه‌پوست به نام روزا پارک از دادن صندلی خود به یک سفیدپوست در اتوبوس خودداری کرد و دستگیر شد. این اتفاق جرقه‌ای بود که مارتین لوتر کینگ منتظرش بود. او در آن زمان یک کشیش جوان در مونتگمری بود و به عنوان رهبر تحریم اتوبوس‌های مونتگمری انتخاب شد. برای 381 روز سیاه‌پوستان پیاده‌روی کردند یا با خودروهای اشتراکی جابجا شدند تا علیه تبعیض نژادی اعتراض کنند. این تحریم در نهایت به پیروزی رسید و دادگاه عالی آمریکا قوانین تبعیض‌آمیز در اتوبوس‌ها را غیرقانونی اعلام کرد. ظلمت نمی‌تواند ظلمت را بیرون کند، فقط نور می‌تواند این کار را بکند. نفرت نمی‌تواند نفرت را بیرون کند، فقط عشق می‌تواند این کار را کند. این جمله جوهره فلسفه مبارزه بدون خشونت او را نشان می‌دهد. او معتقد بود که تنها راه برای غلبه بر بی‌عدالتی و نفرت استفاده از عشق و صلح است. شهرت مارتین لوتر کینگ به سرعت افزایش یافت. او در سال 1957 سازمان کنفرانس رهبری مسیحیان جنوب را تأسیس کرد. در 28 اوت 1963 او در بزرگترین لحظه زندگیش در راهپیمایی بزرگ واشنگتن برای کار آزادی در مقابل بنای یادبود لینکلن ایستاد و سخنرانی تاریخی من یک رویا دارم را ایراد کرد. من یک رویا دارم که 4 فرزند کوچک من روزی در ملتی زندگی خواهند کرد که با رنگ پوستشان قضاوت نمی‌شوند، بلکه با محتوای شخصیتشان. این سخنرانی به نمادی از جنبش حقوق مدنی و آرزوی برابری در سراسر جهان تبدیل شد. مبارزه کینگ بدون درد و خطر نبود. او بارها بازداشت شد، خانه‌اش بمبگذاری گردید و تهدید به مرگ یک بخش ثابت از زندگیش بود. در سال 1964 به دلیل تلاش‌های صلح‌آمیزش جایزه صلح نوبل را دریافت کرد، اما در آوریل 1968 در منفیس تنسی، در حالی که برای حمایت از کارگران اعتصابی تلاش می‌کرد، ترور شد. مرگ او ضربه بزرگی به جنبش زد، اما رویای او هرگز نمرد. قوانین تبعیض‌آمیز در آمریکا لغو شد و نام و فلسفه او الهام بخش جنبش‌های آزادیخواهانه در سراسر جهان گردید. قوس جهان اخلاقی بلند است، اما به سوی عدالت خم می‌شود. جمله کینگ برای دادن امید به مردم که اگرچه مبارزه برای عدالت ممکن است طولانی و دشوار باشد، اما در نهایت حق و برابری پیروز خواهد شد. این جمله در بسیاری از جنبش‌های اجتماعی به عنوان یک شعار الهام بخش استفاده می‌شود.